در این سایکل پیشروی قیمت بیت کوین در کجا خواهد رسید؟ بعد از اینکه دم کوین بزرگ مارکت رشد بکنه، اساسا پول سرازیر میشه به کوینایی که مارکت کپ کمتر دارن. بین 500,000 تا 1 میلیون دلار آمریکایی همین سایکل پیشروی میتونه که بیت کوین باشه. و این مناطق هست که ما میتونیم خرید و فروش بکنیم و از این بازار نهایت سود بگیریم. سلام دوستان، خدا کنه که جور و صحتمند و سر حال باشید. قیمت بیت کوین بالاتر از 1 لک دلار آمریکایی شده. حالا برای شما میگم که چی باید انجام بدین، کدام اسطا را باید بخرین، خبرهای نو چی است و چی کارا را باید انجام بدین. حتما قبل از اینکه ویدیو رو میبینین لایک بکنین و سابسکرایب ما داشته باشین. تشکر. و براتون دقیقاً میگم که بیت کوین میتونه تا کدام قیمت ها باز دوباره برگشت بخوره و از اون قیمت ها میتونید شما باز دوباره بیت کوین بخرین. و بجز بیت کوین، کوین های دیگه برای شما میگم قیمت های ارزان داره و میتونید شما با پولای کم هم وارد شوین. تمام اخبار از امریکا آمد زمانی که ترامپ آخرین بار در جلسه حرفای زد. میریم تمام مهمترین حرفایی را که ترامپ زده را میریم میبینیم، در موردش تبصره میکنیم و همچنین حدس و گمانه‌زنیایی که به خاطر بازار زده شده و به خاطر فدرال رزرو و نرخ بهره زده شده را میریم میبینیم یک جا. در اول نرخ بهره از تاریخ 7 می 2025 آمد 4.25 تا 4.50 نگه داشته شد. یعنی 3 بار متوالی پشت سر هم اینا نرخ بهره تغییر نمیده. حالا چی معنا میده؟ این که فعلا اینا نمیفهمن که پایین ببرن یا بالا ببرن، بدون نتیجه هستن. از یک طرف ترامپ طرف ها را بلند برده است و از طرف دیگه فدرال رزرو میگه نبری کار، اگر این کار انجام میدیم ما 1 سال پیش روی هیچ کدام پیشرفت نمی داشته باشیم. ترامپ میگه که ما اقتصاد ما اوکی است و نرخ تخم، نرخ همه مواد اولیه که فعلا ما در امریکا داریم ارزان شده و هیچ چیزی را من نمیبینم که تو نرخ بهره پایین نبری، پس باید نرخ بهره پایین بری. و ترامپ چند حرفایی را به پاول زده، امروز میریم در موردش میبینیم، خیلی هم جالب است. و نرخ بهره که دیروز اعلان شد قیمت بیت کوین 97,000 بود. بعد از اینکه خبر آمد و دیدن که سیاست کدام انقباضی یا منفی در مقابل بازارها ندارن، اینا پامپ کردن بیت کوین به طرف بالا. اینا کی از تریدرهای مثل ما و تو، مثل بانک ها، مثل اینستیتوشن ها و بانک ها و هر کسی دیگه میتونه که باشه و اونا خریدن. چون اگر شما اینستاگرام رو دیده باشین، داخل اینستاگرام برای شما مونده بودم که خبرها خیلی بر کریپتو خوب است، لطفاً هوشیارانه عمل بکنین. و اگر داخل توییتر من ببینید، توییتر هم همچنان برای شما گفتم. داخل اینستاگرام براتون هر روز من استوری میمونم و هر روز من اتریوم میخرم و برای شما استوری میمونم که بیاد رای گلم، خوارای گلم، من اتریوم خریده رویستم. اگر من تا بالد اینستاگرام نداری حتما داشته باش، اونجا خیلی استوری میمونم در مورد بازار، در مورد زندگی شخصی و هر چیز دیگه اونجا میتونه برای شما کمک بکنه. و گفتم نرخ بهره بدون تغییر باقی ماند و این یک خبر خوب بر ارزهای دیجیتال بود و بیت کوین خصوصا و همچنین اتریوم که بار اول است که در یک ماه گذشته به این شکل رشد کرده رئیس اتریوم یعنی در یک روز. بریم ببینیم که ترامپ در مورد جان پاول چی میگه. Chairman of the Fed, Jerome, if he would lower interest rates like China did, like میگه رئیس فدرال رزرو اگر نرخ بهره را میگه مثل چین پایین بیاره، I think UK did, but like numerous other countries have done, it's like jet fuel, it would be great. جت فیل مثل چیزی بسیار تیز، یعنی جت فیل اگر اشتباه نکنیم که در هوا مثلا یک تیاره جت میبره دیگه تیاره میره تیل میته و این قسمی پایانی بسیار تیز باید کار بکنه. But he doesn't want to do it. این نمیخواد که انجامش بده. He doesn't want to do it. Probably he's not in love with me. میگی به خاطر که مرا دوست نداره و عاشق من نیست، یعنی اینجا عاشق نیم دوست داشتن نمیگه، این به خاطر که مرا دوست نداره این کارو میکنه، یعنی بزید از این کار میکنه. I think that's what it's sort of a crazy reason, but that's the یک چیزی میگه دیوانه کننده است، یک دلیل دیوانه کننده است، ولی چیزی که هست. life is. Anybody in his position would be like jet fuel. But even without that, we're doing well. بدون از این میگم ما هوکی هستیم. اگر کسی دیگه می بود بسیار زودی کار خلاص میکرد و نرخ بهره پایین میورد، اقتصاد کشور رو بالا پامپ میکرد. و بعد از این بود که یعنی کوشش های ترامپ است که نرخ بهره پایین بیاد. هر چقدر که نرخ بهره پایین بیاد به ما اندازه به فایده بازار است. متوجه هستین؟ به فایده بازار است، به خاطر نرخ بهره پایین میاد و پول تزریق میشه داخل جامعه. مثل افراد مثل ما و تویی که در آمریکا زندگی میکنیم پول بیشتر می داشته باشیم. زمانی که پول بیشتر داشته باشیم ما میتونیم خرج و مصرف زیادتر بکنیم. چرا پول بیشتر می داشته باشیم؟ به خاطر شرکت ها قرض میگیره. در شرکتی که تو کار میکنی میتونه قرض زیادتر بگیره، افراد زیادتر استخدام بکنه و کار زیادتر رونق بده و این به فایده هم بازار است و هم به فایده ما و تو است. یعنی هر قدر مردم پول دارشه به من نظر میرن میخرن و وقتی میخرن قیمت رو بالا میبره و این که خود دولت پول تزریق میکنه جامعه بعد از این. و اینجا ترامپ میگه بهتر است این برای بوری استاک بری بخری. درست است؟ میگه این کشور مثل یک راکت و فقط راست روان است، یعنی به طرف اقتصادش منظورش از اقتصاد است که به طرف بالا روان است و چرا منتظر هستی برو میگه استاک بخر.
ببین استاک وقتی بلند میره به این مناسبت دلار ضعیف میشه و وقتی دلار ضعیف میشه هم استاک بلند میره و هم کریپتو مثل بیت کوین اتریوم دنبال میکنه استاک. شما اگر در ماهای گذشته ببینید استاک میامد پایین کریپتو همچنان پایین، استاک میره بالا کریپتو همچنان بالا میره. به خاطر که هر دوی از یک سیاست است، یعنی یک سیاست مربوط به هر دوی از اینا میشه. اگر سیاست انقباضی را فدرال رزرو بگیره و نرخ بهره را بالا نگاه بکنه بر دو بازار نقص داره و اگر پایین بر دو بازار فایده داره. This is going to be numbers that nobody's ever seen before. تو قیمت نمبرای را خود دیدیم که تا بالا هیچ کس تا بالا ندیده میگه. That's a very important element of all of this. You know, if we get that, if you don't, and the Democrats are fighting it only because they want to fight. They have Trump derangements. دیگه چیزایی خیلی مهم نیست. و رئیس بایننس سیزی من لایک هم کنم معرفی بسیار قشنگ است. میگه که بیت کوین is easy, just don't panic sell. بیت کوین آسان است میگم، یعنی راحت است یا آسان است، فقط نترسی و نفروشی. مصاحبه آخرش بود که میگفت که بیت کوین قیمت 400 تا 500 هزار تا میلیون میره میبینه. ببینیم که رئیس بایننس در مورد بیت کوین چی نظری داره فعلا. Bitcoin is performing well. I think recently, but others are not good. So, you know, what are the key factors impacting crypto market in general, like monetary policy or Bitcoin halving? What's your view about this? I'm always very optimistic, right? So I think there's a few different dynamics going on here. I think Bitcoin is doing well because the ETFs بیت کوین کارش به درستی انجام داده است و همه چیز اوکی است برش. are approved even last year. میگه تیفا آمد حتی در سال گذشته More and more of them are approved. و حال زیادترش هم آمده است. So the US institutional money is coming into Bitcoin. پولای اینستیتوشن‌های آمریکایی داخل مارکت آمده است. And then so Bitcoin is doing well. و بیت کوین کار خود به درستی انجام داده است. The overall industry gets affected by macro changes, right? The tariffs, etc. این تمام چیزا مثل چیزای خورده که فعلا شده است، مثل تعریف و مثل همین چیزایی که هستن. The stock market gets affected, and then the به خاطر تاثیرات بازار استاک بود. من میگم که بر شما زدم crypto market also gets affected. تاثیر بازار استاک بالای کریپتو همچنان بود. But we've seen that Bitcoin recovered perfectly well. بیت کوین پس دوباره ریکاوری کرد و بسیار هم خوب. So Bitcoin is fine. And then people worry about the altcoins. مردم در مورد آلت کوین ها نگران هستند. But historically we know that when people come to crypto, they مگه تاریخی ما میفهمیم زمانی که مردم داخل کریپتو میشه do Bitcoin first. اول داخل بیت کوین میرن، ولی افغانای ما نمیره اول داخل بیت کوین. افغانای ما داخل میم کوین و آلت کوین یا اول میره بعدش با داخل بیت کوین میره. Right. So now the institutions are going to Bitcoin, and they don't have a way to buy other altcoins. فعلا اینستیتوشن ها طرف بیت کوین روان است و بیت کوین میخره تا بالا طرف آلت کوین ها نرفتن میگه. Just yet. Most of the other ETFs are not approved yet. بسیاری از ETF تا بالا اپروو یا قبول نشده. So, but what's good for crypto eventually will spread to other altcoins. So I think we just got to be patient about it. So what? ما وقت تمامش خط به خط براتون تشریح نمیکنم، چیزی که چکیدش از برای شما میگم. اگر من اشتباه هم ترجمه کردم بسیار معذرت میخوام از پیشتان. And then there was the dynamic last year, last 4 years, where the last US administration was quite aggressive on 4 سال گذشته ای که دولت امریکا بسیار زیاد جدی بود در مقابل کریپتو. عمله میکرد بالای کریپتو که یکی از اونها می بود که 4 میلیارد دلار بایننس جریمه شد نه. their securities. This kind of resulted in many utility tokens being abandoned because they don't want to be labeled a security. بسیاری پروژه به خاطر که سکیوریتی نباشن بند شدن و بسیاریشون میترسیدن که سکیوریتی نباشن. Falsely labeled a security. So people get into meme coins and stuff. و مردم رفتن طرف سکیوریتی. یعنی منظورش از آلت کوینایی بود که بعضیشون سکیوریتی بودن که دولت فشار بالاشون میاد، بعضیشون سکیوریتی نبودن به زور بالاشون فشار آورده بودن. Like that, right? So now they're into short-term high volatility gains, etc. I think there's a bit too much of that. I think a little bit of that will always exist, but that's probably too much. And so we're left with a vacuum in the middle where the big ما فقط در مابین فعلا قرار داریم. have a proper token, etc. And the administration change is only within the last. We've only just passed 100 days. ادمنستریشن منظورش از دولت آمریکا است که 100 روز گذشته می تغییر خورده. Of Trump's administration. So you can't expect everything to be like suddenly. I think everyone have the expectation that overnight everything should be better. همه میگه توقع زیاد داره که در یک شب همه چیز اوکی شود. Now Trump's in power, everything should be better. ترامپ هم سر قدرت و همه چیز باید اوکی باشه و همیشه باید قیمت‌ها بالا و کلی پولدار شود. It doesn't work that way. It takes months to make new regulations to. مگه این قسم نه باشه. ماها زمان میبره تا اینکه
قانونا داخل مارکت شد، داخل کشور شد، داخل هر جای دیگه. to reverse trends, etc. So I think, but everything's very positive. همه چیز بسیار مثبت است برش. Everything's very promising, but we still need time for those things to. این گپای حرفای بسیار زیاد دیگه هم زده. و اینجا ببینیم به خاطر قیمت بیت کوین چی گفته. What do you think the price of Bitcoin tops at this cycle? اگه در این سایکل بلندترین قیمت بیت کوین چند خواهد بود؟ ببینیم که رئیس بایننس چی جواب میده. در این سایکل پیشروی قیمت بیت کوین در کجا خواهد رسید؟ Again, very difficult question. Somewhere between 500K to $1 million, I think. بین 500,000 تا 1 میلیون دلار آمریکایی همین سایکل پیشروی میتونه که بیت کوین باشه میگه. با اتفاقم که اگر شما ببینین بلک راک همیشه وقت در خرید بوده و هر قیمتی که اینجا میبینین بیت کوین فلو USM به معنای میلیون است و هر عددی که شما میبینین میلیون معنا میده. از 21 اپریل اگه ببینین اینا از جمله بلک راک 643 میلیون 327 میلیون 240 میلیون 970 میلیون 216 267 351 679 531 میلیون دلار از این قبلتر بلک راک بیت کوین میخرید. ما براتون ویدیو جور میکنم و میگفتم که گل از اینا رو نخورین، لطفا ببینین که اینا خریدار هستن و اشتباه نکنین، نفروشین کریپتوی خدا. حالا کسایی که گوش کرده بودن دمشون گرم، امروز هم در فایده هستن، جیبکشون هم پر از پول است و من زیاد خوشحال هستم. و کسایی که اگر نکردن اصلا فروختن یا نخریدن، گناه جیبشون در گردن خودشون. حتما ما رو سابسکرایب داشته باشین که از این قسم ویدیو دور نمونین. اگر سابسکرایب نداشته باشین و زنگوله رو نزده باشین، ویدیو ما در آن تایم نمیبینین و اگر شما آن تایم نبینین بهترین فرصت‌های سرمایه‌گذاری را از دست میدین. و همچنین اگر ایتریوم ما بریم ببینیم، ایتریوم نشان میده که فقط یک بار 30 میلیون سودا کرد، 40 میلیون، 50 میلیون، 67 میلیون، 20 میلیون خریده و هفت می 21 میلیون سودا کرده بوده. اگر در هشت می تا فعلا دیتا هیچ چیز نداریم. و کوین مارکت کپ ببینیم تمام گلوبال کریپتو مارکت کپ 3.15 تریلیون، یعنی پوینتر از 2.8 بود دفعه قبل و فعلا 3.15 تریلیون دلار آمده. یعنی روز به روز مارکت کپ بلندتر شده رایسته. اینجا اگر ببینیم مارکت کپ چند روز قبل پایین بود. اینجا اگر ببینیم 2.91 بود و از این قبل ترا 2.92 و اینجا هم 2.66 و 70 و 80 بود و فعلا مارکت کپ به 3.14 تریلیون دلار رسیده. اگر یک سال گذشته رو ببینیم، اینجا رو اگه ببینیم یک سال گذشته که بالاترین حدش 3.71 تریلیون بوده و بعدش پولا گرفته شده و پس دوباره قیمت رشد کرده. البته قیمت چارت مارکت کپ بیت کوین و هر قدر که ما رشد میکنیم پولای زیاد داخل بیت کوین میاد. متوجه باشین، یعنی زیادتر پول داخل بیت کوین و از اون تقسیمات میشه بالای آلت کوین ها. و اگر ویدیو قبلی دیده باشین وقتی که مردم در ترس بود، در سرخ بود، من براتون ویدیو میموندم میگفتم که لطفا نترسین، در جایی که مثلا سرخ است موقع خوب خرید است، نه موقع فروش. کسایی که خریدن نوش جانشون. و فعلا هم اگر ببینیم فعلا در بیت کوین سیزن نزدیک هستیم، یعنی از طرف بیت کوین سیزن ما طرف آلت کوین سیزن رفته رسیم. و هر وقت شما این چارت ببینید دست چپ به طرف راست اندیکیت میکنه یا نشان میده این طرف آلت کوین سیزن است، یعنی فعلا از بیت کوین سیزن ما اساسا طرف آلت کوین سیزن رفته رسیم. مثل ایتریوم بهتر از میشه، سولانا، سوی، اپتوس، مثلا BNB، اینا XRP ادا میتونه که رشد بکنه و وقتی که آلت کوین سیزن باشه و بعد از اینکه دم کوین بزرگ مارکت رشد بکنه اساسا پول زرازیر میشه با کوینایی که کمتر هستن، یعنی مارکت کپ کمتر دارن. کریپتو ETFs نت فلو در 30 روز گذشته 120 میلیون دلار داخل شده و قیمت بیت کوین فعلا 101,000 دلار آمریکایی است و مارکت کپش هم فعلا 2 تریلیون دلار است و ایتریوم فعلا 2046 دلار آمریکایی است. اگه ویدیو قبلی ما دیده باشید، من همیشه وقت در مورد ایتریوم پوزیتیو بودم و ما همیشه وقت بول بودیم و خودم زیادتر ایتریوم خریدیم. حالا تحلیل تکنیکال ببینیم بیت کوین با کدام قسمت ها میتونن باز دوباره منطقه خوب خرید برای ما باشه اگر پول بک میزنه. یک، این منطقه عرضه بیت کوین است. اگر اینجا به بالا بشکنه و اینجا برای ما تاییدی بده میتونه کیتیج بزنه، ولی باز دوباره اینجا ما یک گپ معاملاتی تا این فریم 4 ساعته داریم. اگر شما اینجا رو ببینین تا این فریم 4 ساعته یک گپ معاملاتی است که به معنای خرید برای ما است. اما قسمی که اینجا گپ معاملاتی بود و ویدیو قبلی میگفتم که قیمت میتونه به گپ معاملاتی را پر بکنه و از اینجا شروع بکنه و بالا رفتن کمو گپ شد و اینجا همچنان ما گپ معاملاتی داریم و قیمت میتونه که پایین بیاد. کرکشن شاید به این شکل باشه، به این شکل بیاد و مکمل اینجا را پر بکنه. این گپ که اینجا قرار داره گپ 91,000 دلار است و تا زمانی که گپ معاملاتی اینجا پر نشه بیت کوین امکان زیاد داره که به سطح قیمت 90,000 تا قیمت 93,000 بیت کوین میتونه یک پول بک بزنه و این پول بک میتونه برای ما موقع خوب خرید از این منطقه باشه. اینجا خرید بزنیم بعد از تاییدی که ما میبینیم و بعدش دوباره بریم به طرف ایتیچای جدید و جدیدتر. اما قسمی که اینجا اگر ببینین قیمت آمده در گپ معاملاتی، حالا ما نمیفهمیم که گپ معاملاتی آیا واقعا پس دوباره قیمت بالا میره یا نمیره، ولی ما
ما چی را میفهمیم؟ کندل. و اگر شما اینجا کندل رو ببینید، کندل های انگولف است و نشان دهنده تغییر روند است. اگر شما در صنفای وی پی من باشین یا کلش هم میخونین، کلش یاد میگیرین که چگونه شما بفهمین که مومنتوم تغییر کرده. و یادم است که ما داخل گروه خود مانده بودم که اینجا 75000 لانگ هستیم، اینجا موقع خوب خرید برای بیت کوین است. دقیقاً هم اینجا بود. به خاطر که استراتژی خودم میفهمیدم و از اینجا تا اینجا ما تقریبا 34-35% فایده هستیم داخل بیت کوین. و همچنین اتریوم ما در قیمت‌های خیلی پایین‌تر خریده بودیم. یعنی از استراتژی خود استفاده میکنم و به اون عمل میکنم و نمیترسم. قیمت درست است که پایین میاد ولی من نمیترسم. و اینجا خرید خودم میزنم. این شکل اتریوم خریدیم. قیمت‌ها 1500 1400 1600 خریدیم. ولی فعلا قیمت اتریوم بالاتر از $2000 آمریکایی. یعنی در هر واید اتریوم ما بالاتر از $500 آمریکایی فایده گرفتیم. نه تنها ما، تمام تیم ما. یعنی تیم منظورم از بچهای وی آی پی از پیش ما، کسایی که در پکیج‌هایم درس میخونن و در کورس‌هایم هستن، در مدت یک سال میتونن آموزش ببینن، تمام چیزا رو خودشون میتونن تحلیل بکنن، مثل من که تحلیل میکنن، میتونن تحلیل بکنن، به دیگران بیاموزونن و سطح خود بلند ببرن. و اینجا میتونه یک منطقه خوب خرید بین 90000 تا 93000 برای بیت کوین باشه. اگر پول بک بزنه، نگیریم که نزنه، منتظر میباشیم که تا ایتیچ خود بزنه، پس دوباره به قیمت بیاد و ما بریم بخریم. اگر داخل اتریوم بیایم، اینجا میبینید اتریوم یک کندل خیلی خوب سعودی برای ما زده و بازم ما اینجا یک گپ معاملاتی داریم که اگر هر خبر بدی یا هر گپ شوه میتونه قیمت باز دوباره پایین بیاد و قیمت ها 1700 1750 1760 تا قیمت ها 1680 70 بهترین مواقع برای خرید است و همچنان 1500 و 1570 و رنجی که اینجا شما میبینید. و اگر از این خط گپ پر شوه با پوینتر شما برین بخرین. حتما اگر میخواین چارت ببینین داخل تریدینگ ویو نوشته کنین ETH1 و این تو یک ندایه بود اینجا برش بتین، بعدش به شما این چارت میتونین ببینین و گپای سیمی بسیار زیاد برای ما مهم است و بازار میتونه و طرف مقابل که باز شده این گپ میتونه که بازار سوق بده. و از خاطر یکی از استراتژی است که از این استفاده میکنم و خیلی هم خوب جواب میده. ما یک گپ دیگه هم داریم در قیمت های 2600 و 3000 داریم که اگر این گپ پر نشه میتونه قیمت بره تا 3000. من نمیگم که حتما این پر میشه، میتونه تا 3000 بره، پس دوباره کرکشن بده و اینجا مکمل بسته شوه، یا که اصلا هیچ بسته نخواهد شد و قیمت بره رو بالا. اگر اینجا بیایم ما شما ببینیم همیشه وقتی که اینجا گپ باز میشد پس دوباره بسته میشد، گپ باز میشد دوباره بسته میشد. اینجا اگر گپ میدیدین پس دوباره بسته شد. اینجا اگر گپ نزولی بود قیمت بالا میرفت، پس دوباره گپ اومد بسته شد و اینجا باز دوباره گپ داریم، یعنی قیمت باز دوباره بالا میره و اینجا همچنان گپ، اینجا هم گپ خردتر است، میتونه که بازار بیاد، میتونم که نبیاد. ولی استراتژی ما برای شما این است که شما هفته‌وار یک مقدار بیت کوین بخرین اگر یاد ندارین و نو یاد هستین. اگر شما که یاد دارین، پروفشنال هستین، میتونین روزانه هم خرید فروش بکنین. و این تحلیلی که براتون گفتیم اینجا بازار رنج است، یعنی کفار ما میتونیم ما بگیریم قیمت 1500 1550 یا و سقف فعلا 2100 و 2140 و 50 بگیریم. اینجا میتونم بازار مارکت میتونه برای ما رنج بزنه. اگر هم که نزنه اینجا رو به بالا بشکنه، میتونیم از قیمت 2140 و 2130 به بالا تا سقف 2500 و 2600 ما دیگه رنج بزنیم و این مناطق هست که ما میتونیم خرید فروش بکنیم و از این بازار نهایت سود بگیریم. و اگر یاد نداری دیگه چه قسم میتونید تحلیل بکنید، چگونه میتونید از بازار فایده بگیری، یا داخل یوتیوب ما یاد بگیری، یا میتونید صفحه وی آی پی ما بی، اونجا برای شما در مدت 6 ماه تا 1 سال آموزش میتونم، لینکش در دیسکریپشن است، میتونید که ثبت نام بکنید. و ارز دیگه که مرا جلب توجه کرده به ارز ANA است که من در ویدیو قبلی برای شما گفته بودم. ارز ANA ارز ANA اینجا یک بار خرید ولی فعلا دو من 100 تا بال نرسیدم. اگه خریده باشه نقد کردن و در خریدای دوم یا اینجا برای شما ما گفته بودم اگر شما میخریدین امروز تقریبا چند درصد 16% بالا رفته و بازم براتون میگم یعنی عجله نکنین. درست است که قیمت بالا رفته، میتونه قیمت باز دوباره بالا پایین بیاد. مثلا اگر روند زیر ما ببینیم، روند سعودی نیست، فعلا روندش نزولی است و فقط با دو گل بهار نمیشه. اگر قیمت پس دوباره پایین بیاد این قیمتا ما اوردر میمونم که بخره، بعدش میتونم که منتظر باشم که روند سعودیش شروع شه، یا اینکه بیاد اینجا ترند لاین ما رو بالا بشکنه و دوباره به پول بک اینجا بزنه و از اینجا بتونم که ما لانگش بکنم به طرف $1 و به طرف حتی بالاتر از $1. و اینجا ارز سویی است که اگر لگای حرکتی ارز سویی را ما بتونیم در نظر بگیریم، اگر از اینجا مثلا تا اینجا لگ حرکتی سویی را بگیریم و اینجا وصلش بکنیم، قیمت سویی میتونه در پیش رو تا 4.95 حتی تا $5 آمریکایی برسه. درست است. و اگر مومنتومش تغییر ایجاد نکنه و کدام کندل بعد سرخ اینجا تا اینجا بسته نشه، میتونیم که قیمت زیر سعودی پیش بینی بکنیم و قیمت $5 را ببینید که فعلا 3.9 است، یعنی $4. از اینجا تا اینجا چقدر فایده است؟ 25% فایده است.
اگه میخوای ریسک بکنی میتونی که بالای از این سرمایه گذاری بکنی و همچنان بالای اینه یکی از ارزهای بهتر مارکت است و سوی هم همچنان میتونی که بالای از اینا سرمایه گذاری بکنی. اگه میخوای کنار خرید فروش یا فیوچرز ترید بکنی، لینک صرافی بایننس پایین است، میتونی که اونجا بری خرید فروش بکنی و داخل افغانستان با تذکره میتونی کار انجام بدی یا با پاسپورت افغانی. اگر در اروپا یا اصلا نمیفهمین که با کدام صرافی کار بکنین، فیوچرز کار بکنین، چون فیوچرز بایننس در اروپا کار نمیکنه، میتونین صرافی میکسی یا صرافی KCX لینکاش در پایین است، میتونین که برین ثبت نام بکنین و اونجا فیوچرز بازی بکنید. و در کل اگر براتون بگم ما بولش هستم داخل مارکت و اگر جنگ بین پاکستان و هندوستان زیاد نشوه جنگشون خیلی شدید نشه، ما برای شما پیش بینی میکنم قیمت‌ها میتونه قیمت‌های بلندتر ببینه. اگر که جنگ شوه قیمت میتونه که بر کوتاه مدت نزولی شوه و اینجا بازم دوباره برای ما فرصت خوب خرید میده تا اینکه ما و شما بخریم. اگر من کدام خرید فروش بکنم حتما یا داخل اینستاگرام میمونم و همشون داخل صنف VIP خود اولتر از همه داخل صنف VIP میگم، بعدش داخل اینستاگرام خود ماندم تا در VIP زیادتر بگم و در اینستاگرام شاید داخل زیادتر نتونم مانده به خاطر که مردم نمیفهمن و منیجمنت ریسک در نظر ندارن و میتونن که خیلی زیاد نقص بکنن. مثلا مرز پینگو را ماندم بالاتر 200% فایده گرفتیم، فقط داخل اینستاگرام مانده بودم. اگر اینستاگرام رو داری میتونی که از این تکنولوژی استفاده بکنی تا اینکه بتونی یک پول برای خود بسازی و تو اگر میخوای پروفشنال یاد بگیری داخل صنفای میتونی که یاد بگیری. پس من داخل مارکت بولش هستم. من نمیفهمم که شما چگونه هستین، حتما در کامنت ها برای من بنویسین که نظر شما در مورد بازار چی است، چی حدس میزنین که در 2 ماه پیش روی قیمت بیت کوین در کجا خواهد بود. شاد و خرم سرال باشین. الله حافظ نگهدار همه شما.